واتساپ گایز، چطورید؟ این سری ولاگ متفاوت گذاشتم براتون. اومدیم پیش محسن یه پدلبرد باحالی بزنیم و یه سری ویدیوی باحال با گوپرو بگیر که حالا در ادامه شما میبینید و امیدوارم که لذت ببرید. بچه‌ها لایک کامنت یادتون نره بذارید، چون باعث میشه که من یه خورده ترغیب شم و بیشتر ویدیو براتون بذارم. این سری هم بازم میگم ولاگ به اضافه ویدیو خروجی. میریم براش.